منتها این نزدیک شدن به گروه همسال توأم با بلوغ و پختگی به شناخت و تفکر رشدیافته نیست. بعد از اینکه تو اینترنت باشون آشنا می‌شدیم، قرارمون اول تو کافی شاپ و پارک‌ها می‌ذاشتیم. برخی از پارک‌های ما هست کسانی که به صورت سازمان یافته در این فضاها کار می‌کنن اتفاقا تو این فضاها بشن حتما برن یکی دو ساعت منتظر بشینن به یکی دو تا کیس برمیخورن، چون اون فضاها فضاهایی است که از حیز انتفاع از کارکرد مثبت این فضا خارج شده. دیگه به جای رسیده بود که به جای دانشگاه باش قرار میذاشتم تا که تمام وقتمو براش میذاشتم. ما برای گروه پول جمع می‌کردیم تا خرج مهمونی‌های شبونه و مواد بچه‌ها تامین بشه. سرگروه میگفتش که باید شما به هر طریقی برای گروه پول جمع بکنید. میگفت خونه‌تون رو ول کن، جیب باباتو بزن، پول طلای مامانتو بردار، فرار کنید. اونا مواد مصرف میکردن، حتی اصرار میکرد که منم همین کارو کنم. وقتی که من گفتم نمیخوام، یه جورایی سرم داد کشید، با هم دعوا کرد، اجبار کرد که حتما منم مواد مصرف کنم، منم مثل اونا از مشروبات استفاده کنم. این جو اونجا افتاد خیلی بد، خیلی بد. مجبورم میکرد به یه موسیقی عجیب غریب گوش بدم. یه شب با هم قرار گذاشتیم که طلاها رو بدم به اون بفروشه و پولش کنه، ولی دیگه هیچ وقت ندیدمش. بعدم فهمیدم که کارش همیشه همین بوده. من خودم درگیر مواد مخدر شدم و حتی بهترین دوستام هم درگیر این راه کردم. میره سراغ دراگ، میره سراغ الکل، میره موسیقی خاصی رو گوش میکنه. به پدر مادرم میگم که بدونی که بترسین، عشقتون رو به بچه‌هاتون بدین، کنارشون باشین و اگر خدای نکرده تجربه مخدر دارن فکر نکنید تموم شده. هنوز درمانگرا کنارتون هستن، کمکتون کنن که بچه‌ها رو هویتی جدید بهشون بدید و این هویت ازشون بگیرید. یه مسئولیتی که از دست رفت، یه خانواده‌ای که نادیده گرفتمشون، یه روحیه داغون، یه دنیا تجربه تلخ که تا ابد تو ذهنم میمونه. همینو بس. به راحتی اخلاق رو به هر شکل و به هر چیزی که باشه به اصطلاح زیر پا میگذارن و اصلا هیچ برای نظام اجتماعی، برای روابط اجتماعی هیچ قاعده و به اصطلاح قانون و هیچ قاعده و قانونی رو اینا بس اعتقاد ندارن. اسمم میبرم مثل آقای خب اعتیادو میگه ولی خودش هم فکر نکنم بعدش بیاد اگه دراگ نزنه. خب یعنی اعتراض میکنه که چرا مثلا مواد مخدر، ولی ممکنه خودش مصرف کننده این مطالب باشه. من دیگه چیزی ندارم که دست بدم. زندگی رو دست دادم، کارمو، پدر مادرمو دست همه بیشتر دوست دارم. الان تو این لحظه کشیده شدم. ببینید یکی که کار رپ انجام میده باید فکرش خیلی آزاد باشه، به خاطر همین رو میاره به مواد. من چیزایی که دیدم رو دارم میگم، یعنی از جمع دوستان آشنایی که مصرف میکنن ازم میشینم پیششون، بابا که مواد مصرف کرده باشه حرفای رویایی، حرفای قشنگ اینایی که بهت گفتم به خاطر اینکه فکر کردم حرفامو میفهمی، کسی رو ندارم منش درد دل کنم، همه چیمو باختم، کسی منتظرم نیست. صدای سگانو میشنوید؟
منم مثل اونا ولگرد. خب برگردم خونه، نمیتونم، زدم تو گوش برادرم، پدرم رو قول دادم، خواهرم رو زدم. ببینم اگه مادرتو الان بخوای ببینی، مادرت چه حرفی داری به مادرت الان پردشی 8 مادر رو نداره. یه معصومیتی که از دست رفت، یه خانواده‌ای که نادیده گرفتمشون، یه روحیه داغون، یه دنیا تجربه تلخ که تا ابد تو ذهنم میمونه. همینه بس. هویتی که بچه گرفته رو باید خیلی نرم بدون که حمله بهش بشه. بهش گفتش که هویت دیگه ای رو هم میتونی تجربه کنی و بتونه از این فاز به فاز دیگه ای ارتقا پیدا کنه. این فقط مسئولیتش با توی پدر مادر نیست، با مسئولی هم که داره برنامه ما رو میبینه هست. آیا ما برای تمام بچه هامون مسیرهای هویتیابی دادیم که همه اقشار کشور ما رو به عهده بگیره؟ برگرد به دعا، برگرد به زندگی، برگرد به نور، برگرد به خدا.